سلام و درود دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. اومدیم با قسمت اول یا صفر آموزش Nest.js. دوستان نوع آموزش زیرو تو های هست، به معنی اینکه قرار از ابتدا با هم شروع کنیم و بریم به سمت مواردی که حالا رو ارتفاعات آموزش. این که من 100 نمیگم علتش فقط یک چیزه، اونم این که چیزی به نام 100 در آموزش وجود نداره، انتها نداره، هر لحظه میره بالا. پس از چیز دوست ندارم دروغ بگم، را صادقانه ترین حالت اینه که از صفر تا جایی که میتونیم بریم بالا بریم بالا. دوستان اگه میخوایم پیش نیازهای این دوره رو بدونین، چند تا چیز بیشتر نیست. شما باید جاوا اسکریپت متوسط رو به بالا باشه و بهتره که ادوانس باشه جاوا اسکریپتتون. تایپ اسکریپت خوبی بلد باشید، متوسط رو به بالا. بحث چی میگن خدایا، نود جی اس تون واقعا قوی باشه، متوسط به بالا باشید، بتونید خوب درک کنید این پس زمینه داره چجوری کار محیط ران تایم جاوا اسکریپت. حالا نه اینکه خیلی حرفه‌ای و چیز باشین، ولی با اطلاعات قوی داشته باشین و بعد بیاین سراغ این دوره تا بتونید نتیجه خوب بگیرید. هنوز دارم میگم این دوره فعلی بخش اولش میشه فقط مقدمه نست جی اس و قرار سرفصل مقدماتی و پایه‌ای باشن که الان با هم تک تک میبینیم. قبل از اینکه بریم سراغ سرفصلا، بزنین اول هدف و چشم انداز رو بگیم. هدف ما تو این پروژه مأموریتمون اینه که پایه رو داخل نست جی اس قوی کنیم و به صورت خیلی حرفه‌ای کار کنیم. دوستان هر قسمتی که میبینید یک تیکه‌ای از پایه، یک بخش پایه‌ای از نست جی اس. لطفا با تمرکز ببینیدش و چند بار شده تکرار کنید تا خوب یادش بگیرید. موارد پایه‌ای شاید کوچیک به نظر برسن، ولی تمام چیزای بزرگ و همینا میسازن که قطعا شماها میدونید این رو. چشم انداز، چشم انداز ما اینه که بتونیم این بعد از اینکه نسجیرس کار یاد گرفتیم، نه در اینکه فقط یاد بگیریم یا آموزشی داده باشیم، نه، در سطح پروژه های واقعی بین الملل، تجاری، سطح بالا، انترپرایز بتونیم باهاش کار کنیم. پس اصلا ویژنمون ویژن معمولی نیست و it always goes on. این قضیه، این چرخه همیشه ادامه داره. قدمایی که قرار با هم کار کنیم: گام اول اینتروداکشن که همین قسمت، نصب نست جی اس و ساخت پروژه، اولین پروژمون. توضیح ساختار پروژه نست جی اس، CLI خط دستورش، مین تی اس و ماژول تی اس که به شدت مهمن، ماژولا، پرووایدرها، کنترلر، سرویسز، HTTP ریکوست، DTO یا همون HTTP دیتا ترانسفر، RESTful API، فایل هندلینگ، سرور استاتیک فایلز، کش منیجمنت و کار کردن با لاگ ها، کوکیز، سشنز، پایپس، گارز، اینترسپتورز، میدلویر، والیدیشن، وب سوکت، سوکت های اکسپشن هندلینگ که خیلی مهمه و یک ساختار پیشرفته برای دایرکتوری ها، یونیت تست، ای تست و در نهایت جمع بندی کلی که وقتی که این استپا تموم بشه مستقیم میریم سراغ ضبط دوره متوسط. سرفصل اون رو الان نمیگم، آماده دارم انشالله به وقت خودش. در نهایت دوستان که خواستیم با من تماس بگیرین، خیلی خوشحال میشم. اولویتتون ایمیل و تلگرام باشه و بعدش از طریق سایت و حالا لینکدینم. سپاسگزارم تا اینجا همراهمون بودین. پس فردا دومین، یا بهتره بگم این قسمت صفر و قسمت بعدی قسمت اولمون از آموزش نست جی اس است. به امید دیدار.